اینجا میدونی همه چی خیلی رمانتیک بود، یعنی خیلی خوب بود، ولی داره بارون میباره. آره چیه مگه دوست نداری؟ خب بارون دوست دارم، خیلی دوست دارم، ولی نباید اجازه بدی چیزایی که دوستشون داری تو رو مریض بکنن. جانم بیا بریم تو کافه بشینیم، بیا بریم. آفرین. ایپک ولی این اولین بارونه. یعنی چی؟ خدا میدونه قبل از من چند بار زیر بارون موندی. خدا میدونه قبل از من چند بار زیر بارون خیس آب شدی. منم همینطور. این اولین بارونمونه و اولین خیس شدن جفتیم. باشه این اولین بارونمونه. پس بیا یه کاری بکنیم که حسابی خاطره بشه. خب بیا آرزو کنیم. آرزو؟ آره آرزو میکنیم. باشه آرزو کن. تو هم آرزو کن دیگه. من الان ببند. باشه کرم آرزو کردی؟ آره تو چی؟ منم همینطور. چه آرزو کردی؟ تو رو آرزو کردم. خب نه اینطوری نه، یعنی آرزو کردم ازت جدا نشم. تو چی؟ آرزو کردم تو به آرزوات برسی. پسر من خیلی دوستت دارم. نفهمیدم. چرا فهمیدی؟ من آدمی نیستم که 10 بار تکرار کنم. جانم خودت خوب میدونی چی گفتم. ای خدا. ایپک میشه یه بار دیگه بگی؟ گفتم دوستت دارم، یعنی خیلی زیاد دوستت دارم. بیا ازدواج کنی. چی گفتی؟ بیا ازدواج کنیم. آره ایپک من خیلی دوستت دارم. شنیدی میگن تو دنیا میلیاردها آدم هست، ولی وقتی یکی رو دوست داری جمعیت دنیا همون یه نفر میشه. تنها چیزی که تو دنیا دوست دارم تویی. عاشقتم دختر. ایپک با من ازدواج میکنی؟ البته اون تأثیری که رو من داشت تو رو تو نداشت. داره من دارم ازدواج میکنم. کرم داری به کجا نگاه میکنی؟ یادم رفت جوابتو بدم. آره چی؟ آره ازدواج کنیم. آره قبول میکنم، یعنی ازدواج کنیم. ایپک ازدواج کنیم. زود باش حیات سارسیلماس، به مراد نشون بده که کی هستی. حیات تو هم دیر کردی؟ آره فکر کنم.
چرا انقدر نگرانی؟ انگار از من خوشت نیومده. نه نگران نیستم. عالیه، پس میتونیم با هم بریم. داداش من به بچه‌های خوش آمدگویی بگم و بیام. چی بهت گفته داشت؟ حتما خیلی بیچاره به نظر میرسم. میگه اگه میخوای خوش بگذرانی بهم زنگ بزن. با وجود انگشتری که تو دستت بازم میخواد مختو بزنه. این مراسم دیگه حوصله‌مو سر برد. داریم جشن لباس و پارچه مردم رو میگیریم. کار توبای دیگه. اینجوری نگو داداش. خب به نفعمونه که بهمون پارچه بدن. در ضمن تو واضح بگو دلم برای زنم تنگ شده. ها زن داداش حیاتم هم اومد. مراد رسما داره دیوونه میشه. تو فکر کن. سلام عزیزم، چه خوب شد اومدی. ببین همه دارن در مورد پارچه‌های تو حرف میزنن. یه لحظه تو آقا مراد، همونی که جلسه رو لغو کرد؟ من امره هستم. خوب شد دیگه، عالیه، با هم آشنا شدیم. بریم، منتظرمونن. زود باشین. باشه. این آدم دیوونه است ها؟ کم مونده بود دستمو بشکن. خدا رو شکر کن سرتو نشکست. چرا؟ شوهر حیات دیگه. یه لحظه حیات متأهله؟ میگم متأهله و خوشبختانه بچه نداره. تو هم انقدر اونا رو نگاه نکن، منو نگاه کن. خب من از کجا بدونم؟ مگه رو پیشونیش نوشته متأهله؟ دست دختره انگشتره، پاندای حواس پرت. والا صورت دختره انقدر قشنگ بود که من به دستش اصلا نگاه نکردم. طرف الان به بمب ساعتی تبدیل میشه، در مورد حیات همه چی رو فراموش میکنه. Spotless mind یعنی forget about her. وگرنه ما رو منفجر میکنه. اینطوری نگام نکن. اشتباه من نبود که دم در همدیگه رو دیدیم. سکوت نکن، یه چیزی بگو. امروز یه چیزایی بهت گفتم حیات. من همش یه چیزایی بهت میگم ولی تو اصلا گوش نمیدی. دیگه چی بگم؟ حقم بود که بیام اینجا. عصبانیت نداره. فقط اومدنت نه؟ بهت میگم نرو میری، میگم این کارو نکن میکنی، میگم نه یا میای. دیگه چی میخوای بهت بگم؟ یه چیزی پرسیدم. انگار منو نمیبینه. ببینمت. انگار همه چی نرماله ولی انگار نمیبینی. ببخشیم. زود باش.
جمع کن برو. مگه خریدیش جونم؟ آره خریدمش. اینم مدرکشه. نمیخوای بری؟ دیوونه رو نگاه کن بد میبینی ها. راست میگی؟ ها که اینطور. ببین به اندازه کافی حسابم خورد هست. حیات دوست دارم حرسم و سر یکی خالی کنم. حیات. به نظرم کاری نکن که اون رومو نشون بدم. گیرسونو که میشناسی. پس راه تو بکش و برو. حیات میشه بیا اینجا. داری چی کار میکنی؟ به خودت بیا، آروم باش. چطور آروم باشم؟ نمیبینی چقدر پر روه؟ که اینطور. پس کسایی که پر روانه باید بزنیم، آره؟ بله حق زدن داریم. پس تو اینجا منتظر باش. نه اینطوری نه که به اون ربطی نداره. خب با اون مرتی که اومده اینجا گفتم که دم در همدیگه رو دیدیم. زن من با یه آدم دیگه جرم ثبت شده. دست رو کمرت گذاشت و بهت دست زد. اصلا حق نداری اینطوری بیای، فهمیدی؟ حتی اگه اتفاقی همدیگه رو ببینین بازم حق نداری اینطوری بیای. نه اینطوری نبود مراد، اصلا اینطوری نبود. ببین منو. چی کار داری میکنی؟ این عوضی حق نداره یه بار دیگه وارد شرکت بشه. جشنم تموم شد. را بیاف. زود باشین لطفاً. موزیک بذاری. Turn on the music لطفاً.